می تپد دل، می زند دل. ای عزیزا زندم، تاجیکم، از دوده آن تاجداران زندم. گر لبی نانی ندارم، مشکی خاکت نان من به یک کف خاک پاکت تاجیکستان زندم. سلامی سرشار از مهر و محبتی بی اندازه نثار شمایان باد، مهمانان گرامی و حاضرین ارجمند. قدمی هر یکی شما را به این تالار زیبا و برهوا خیر مقدم میگوییم. خیلی که به همگان معلوم است، امروز در سرتاسر کشوری عزیزمان با امر اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من برگزار گشته ایستاده است. خوشبختانه امروز در ناحیه دوسی نیز دور اول آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من برگزار گردیده ایستاده است و این روز را بهر همه شما مبارکباد میگویم. اینک دور اول آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من را از ناحیه دوستی پیشنهاد شما می‌سازیم. تاجیکستان بر نوای آبشارت عاشقم، بر شکوه قله‌های کوهسارت عاشقم. در بهارا خاک پای تو گل افشان می شود، بر گل و سی برگه و بر لاله زارت عاشقم. من به بوی جان و جانان زندم، من به بوی جان و جانان زندم، چون امید روزگاران زندم. من کیم؟ من کیم؟ هر لحظه میپرسیم مرا. تاجیکم، تاجیکم، با تاجیکستان زنده‌ام. شعله نور الهی، شعله نور الهی روی مادر بوده است. سجدگاه و قبله من کوی مادر بوده است. بارها بنشستم بر کرسی های مخملین، جای بی غبارترین پهلوی مادر بوده است. بادهای زندگی ساعت به ساعت میوزد، بادهای زندگی ساعت به ساعت میوزد. باد فارم گروزد از جوی مادر بوده است. صحبت آرایی، صحبت آرایی بسی مشکل بود بر ناتوان. فیض من، فیض من از صحبت دلجوی مادر بوده است. زخم دل را، زخم دل را نوشدارو پند مادر بوده است. دیده ها، دیده ها از نور روی او منور بوده است. شعر طفلان می شود، شعر طفلان می شود ایجاد به حرف و قلم. کودکان را، کودکان را دست مادر همچون منبر بوده است. قامتی خم گشتش، قامتی خم گشتش اصلا نشان مرگ نیست. رشته عمر من از گیسوی مادر بوده است. حجی اکبر، حجی اکبر از برایم سجده مادر بود. سجده سازم هر سحر بر آفتاب مادرم. از آفتاب پرسیدند از تو گرمتر چیست؟ گفت قلب مادر. از کوه پرسیدند از تو سختتر چیست؟ گفت قلب مادر. از ماه پرسیدند از تو روشنتر چیست؟ گفت قلب مادر. از خداوند، از خداوند پرسیدند بعد از تو آفریدگار کیست؟
گفت مادر مادر. پس ثنا خوانیم به نام بزرگا قلب بزرگش. وقتی که کلمه مادر را به زبان میاریم، فرشته مهر به زیر چشمان فرود می آید که نه چشم از دیدن سیر می شود و نه قلب راحت بخش. مادر، آه مادر. دارم به دل تمنا یک کف دعای مادر. دارم به دل تمنا یک کف دعای مادر. شمع است در راه ما یک کف دعای مادر. هر بند را کشاید، هر درد را رباید، دل را کند مبرا یک کف دعای مادر. مادر تو بزرگی، مادر تو بزرگی، تو فرشته مادر. تو مانند زمین یک توی مادر، تو مانند زمین یک توی مادر، تو مانند زمین تنهای مادر. پس احسن بخوانیم به نام نیک و قلب بزرگش. مادر مادر. مادر فرشته بود، فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی ز پر و بال خویش، لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم یک هدیه، لیک جیب من آن لحظه زر نداشت. زر یافتم به گاه جوانی و آن زمان، جز عشق یار سینه هوای دیگر نداشت. وقتی که یادی هدیه دادم که مادرم روی لبش به غیر وداع پسر نداشت. مادر فرشته بود، پری خود کشاد و رفت، از بس علاج پیش قضا و قدر نداشت. مادر فرشته بود، دقیقاً فرشته بود، حتی اگر بال و پری هم بدوش نداشت. ترانه در وصف زبان. زبانی من، روانی من، پای بر جا ستون استواری من، نامدار و تاجداری من، توی آهنگ رودی من، به سرحد بی حدودی من، همه بود و نبودی من، توی شیر پاک مادر، گوارا و جان پرور، از مهر پرشرر، توی شرح قضا و قدر، کلید بحر و بر، گلدسته تازه و تر، تو چون گوهر بر بحر دمانی، به قلب آدمانی، به زوال جاودانی، به معنی پرتوانی من، تو خونی من، روانی من، عزیز خاندانی من. آه زبانی دری من، هرچند تو را سوختن و تاختن و بردن پاره پاره از مرز بیرون، عدوانی بی مغز و دون، ولی تو چون مرغ سمندر مردانه عبور کردی جمله جنگ و جدال ها را. آه زبانی دری من، زبانی نابی پری من، امروز که تو در لفظ من، در حفظ من هستی، باید حامی تو باشم، ستایشگری نامی تو باشم. الا لفظی ترم با من بمانی، خوشا حرفی زرم با من بمانی. ستایش میکنم هر صبح و هر شام، الها مادرم با من بمانی. وای زان کین جلوه در محراب و منبر میکنند، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنند.
مشکل دارم زی دانشمندی مجلس باز پرس. توبه فرمایان چرا خود توبه کمتر میکنند؟ آه آه از دست صرافان گوهر ناشناس، هر زمان هر مهره را با دور برابر میکنند. صبح دم از عرش می آمد خروش عقل گفت، قدسیان گویی که شعری حافظ از بر میکنند. خانه ای که طفل باشد غصه در آن خانه نیست. 1 ایون روز بین المللی کودکان، روزی که طفلکان تمام جهان ای دارند و آن همان غصه براران هر یک خاندان ما و شما امروز ای دارد. با گفتار پیران روزگار دیده، طفلکان با یک لفظ شیرین و گوارای خیش می توانند شاه را از منبر پایان نمایند. بزرگان قادرند که برای یک خنده طفلکان تمام دنیا را عوض نمایند. این است که از قدیم مردم مسلمان طفلکان را به مانند فرشته و دیگر مقدسات عزیز می شمارند. مادری توجیک باز یک اول سامان آفرید. بهر ملت او امام علی رحمان آفرید. سجده می آرم به پیش این چنین زن در حیات، کز برای درد ملت ملهم جان آفرید. خلق را امروز در کوی مرادش او رساند. شاه گفتن این کم است، او شاه شاهان آفرید. پاره پاره تاجیکستانی مرا کردند و لیک، از سری نو ابن رحمان تاجیکستان آفرید. خوشبختانه 9 سپتامبر سال 1991 تاجیکستانی عزیز ما صاحب استقلال گردید. وطن زادگاه چه کلمه خجسته و زیبایی است که کس با شنیدنش مادر، گهواره و وطن پیش نظرش می آید. آره، انسان به هر یک ذره خاک، به هر یک قطره آب وطن آنچنان دل می بندد که بدون آنها زندگی کردن نمی تواند. من می بولم از آنکه نسل پاک آل سامانم و در دل مهر و محبت به وطن، صداقت، دوستی و مهربانی را می پرورم. هر یک شخص باید به این قدر و قیمت منزلت تاجیکستان خود، یعنی وطن عزیز خود برسد. و من شخصا سپاسگزارم به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما جوانان چنین شرایط ها را مهیا کرده است. و بهر این مرد چنین گفتنیم: وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمان روای مطلق دورنده کمان بود. پیر و جوان کشور لرزان ز بیم جان بود. سرسان و خانه ویران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی بر روز سختی مشکل کشای ملت. ای قهرمان ملت، زور و توان ملت، گردیده ریشه پیوند جانت به جان ملت. در آخر چنین گفتنیم: ما باید همچون شاخاب‌های یک رود، گل‌های یک باغ و فرزندان یک مادر عمل نموده وطنمان را باز هم زیباتر و آبادتر گردانیم و پرچممان را در عرصه جهان بالا برداریم. ای نور خدا،
در نظری روی تو ما را، بگذار که در روی تو بینیم خدا را. تا نکهت جانبخش تو همراه صبا شد، خاصیت ایساس دمی بادی صبا را. پیش تو دعا گفتم و دشنام شنیدم، هرگز ازره بهتر از این نیست دعا را. آن روز که تعلیم تو می گفت معلم، بر لوح تو ننبشت مگر حرف وفا را. هرچند همه خوبان که در راه تو خاکند، حیف است که بر خاک نهی آن کف پای را. میخواستم آسوده به کنج بنشینم، بالای تو ناگه برانگیخت بلا را. گر یار کند میل هلالی عجبی نیست، شاهان که عجب گر بنوازند گدا را. ترانه در وصف مادر. ای مادر، ای آلیه حسن و زیبایی، ای مادر شما که سرچشمه مهر و محبت هستید، مهر و وفای همه عالمیان قربان شما باد. ای مادر شما که جان آفرین دنیایید، جان همه عالمیان فدای نام شما باد. ما امروز برای جشن شما اینجا جمع آمده ایم و برایت میگوییم ایا مادر بهارت به خزان باد، گل رویت الها به خزان باد. چی گویم که زیزر بالاتر تو، سرت سبز و بهارت جاویدان باد. چه خوش باد و هوا دارد، دیارم تاجیکستانم. عجایب قله ها دارد، دیارم تاجیکستانم. بود لبریز رود و چشمه و دریا و ساحل ها، کفی آبش شفا دارد، دیارم تاجیکستانم. شب از فانوس مه بارد ضیای وحدت ملی، سری هر کو وفا دارد، دیارم تاجیکستانم. به نظمش رودکی مشهوری عالم، لیک اندر طیب حکیم چون سینا دارد، دیارم تاجیکستانم. ترانه در وصف مادر. مادر عزیزترین، نایابترین و قیمتترین گنجی بی‌بهاست. محض مهری به پایان و نوازش های گرم او ما را به عالم و آدم آشنا ساخته است. چنان بزرگ است که برابر گرفتن نام مادر، زمین و زمان به لرزه می درآید. اگر همه برگ های درخت به ورق تبدیل یابند و همه شاخچه های وی به قلم، ما باز بزرگی مادر را توصیف کرده نمی توانیم. آبروی اهل دین از خاک پای مادر است. هرچی دارد این جماعت با دعای مادر است. هرچی در وصف بهشت فرمود قرآن کریم، صاحب قرآن بگفتا زیر پای مادر است. شعر از نورالله عارف علیه مادر. علیه مادر کلامم کرده است، طفل بودم نوجوانم کرده است. یاد داده بر من او راه درست، از پی قسمت روانم کرده است. شیری از قند و عسل شیرین ترش، بین چیسان شیرین زبانم کرده است. شیره آواز نرم و فارمش، کارن در مغز جانم کرده است. در فضای میهنی آوازدار، همنشین با اخترانم کرده است. خواهش مادر به جا آورده حق، مثل رستم پهلوانم کرده است. قصه های شب به گوشم خوانده‌اش، زیبی صدها داستانم کرده است. حرمتش آورم به جا که مادرم،
نامبردار زمانم کرده است. ترانه در وصف مادر. مادر چه کلمه زیبا به گوش می رسد و به دل آهنگی تازه می بخشد. مادر شخصی عزیز، معتبر و غمخوار برای هر یک فردی جامعه است. مادر هست که ما هستیم. مادر بود که ما به این دنیای فانی آمدیم. اگر ما در وصف مادر چقدر سخنها گوییم هم باز بزرگی مادر رو توصیف کردن نمی توانیم. برحق شاعری بزرگ فرموده است: جوان بخت و جهان آرایی ای زن، جمال و زینت دنیایی ای زن، صدف خان است و صاحب خانه غواص، تو در وی گوهر یکتایی ای زن. تو را حاجت به آرایش نباشد که خود پا تا بسر آرایی ای زن. مقام زن مادر در جامعه ما خیلی بلند است. در حقیقت زنی تاجیک در قطار دیگر زنها امروز دوزنده، پزنده، راننده و بافنده است. ما باید همه وقت حرمت مادر را بجاریم. از مادران دعای خیر جوییم، زیرا دعای مادر ما را همچو سپر از هر گونه بلا محافظت میکند. وقتی سحری دعا بگیر از مادر، بر جان و تنی تو می شود همچو سپر. افتخاری من تو هستی ای وطن، افتخاری من تو هستی ای وطن، نوبهاری من تو هستی ای وطن. دور از آغوش تو بیچاره‌ام، دور از آغوش تو بیچاره‌ام، اقتداری من تو هستی ای وطن. ای وطن تو دلنشین گردیده ای، ای وطن تو دلنشین گردیده ای، چون عروسان نازنین گردیده ای. در کف زیبا پرستی این زمین همچنین انگشترین گردیده ای. ترانه در وصف وطن. وطن ای مادری از طاقت تقدیر خسته، وطن ای شهچناری از جمال جهد بشکسته. زی بعد 100 هزاران سال علمهای تو بر یادم رسد، فریاد خواهم کرد. وطن با نام تو، با ننگ تو، با عشق مجروح نبرد شعر مرد تو، بینای شهرت و شان تو را آباد خواهم کرد. وطن تو را بنیاد خواهم کرد. سلام ای هموطن، بادا همایان روزگاری تو. در این روزی نکو خزری نکو، پیباد یاری تو. با وقت دولتی تو تازه بنیاد است این میهن، مددگاری تو باشد در جهان پروردگاری تو. ترانه در وصف مادر. آره مادر نایابترین نعمت روی دنیاست. کنار مادر دبستان کودکی است. آغوش مادر از وجود فرزند پر است. او با دل سرشار از مهر و دوستداری طفلک را می بوسد و نوازش می کند. تو مانند زمین تنهای مادر، تو مانند زمین یکتای مادر. کلمه مادر از 5 حرف عبارت است و هر حرف معنی مخصوص دارد. مهر، عادل، دل، عقل، رحم. در که من مادرم را از دست دادم، مدت است که تشنه روی او گشتم. هرگاهی که چهره او خندش به یادم میزند، دلم سخت می سوزد و زیر لب می گویم مادر مادر، تو ابتدایم بودی، هم قسمت و قومتی رسایم بودی. ما فرزندان چوجیکانی بودیم که زیر قناتی گرم و نرم و روح افزای او بزرگ شدیم و خود قنادار گشتیم و در زندگی با پند و نصیحت‌های او جای خود را یافتیم. مادری من برای من گرامی‌ترین و نزدیکترین انسان بود. وقتی به خانه وارد می‌شوم خیال می‌کنم مادرم در روی صوفه نشسته است و مرا انتظار است. به حجره ها وارد می‌شوم، مادرم را می‌کوبم اما نمی‌یابم. اما چه علاج؟ شب در خوابم مادرم در آمد، فریاد کرد که برخیز
صبح دمیده است. خرسند شده برخیستم که واقعا هم صبح دمیده است. چه علاج مادرم را نیافتم. به هر حال شکری پدر، فرزندانی پدر و اهل عائله میکنم که آنها در برم هستند. دوستان، عرض امیدم بر نگار من برید. رحمت بر خاطر امیدوار من برید. یا به من از خاک پایش سرموار آورید. یا مرا در رهگذار شهسوار من برید. زندیار و یار تنگم، شهریار من کجاست؟ لطف آرید و مرا در شهریار من برید. من قتیل غمزه نوخط نگار گشتم. پی در این من زیریحان مزار من برید. سبزه خطش ببینید و مپرسید از غمم. بر خزان من قیاس از نوبهار من برید. سبزه خطش ببینید و نپرسید از غمم. بر خزان من قیاس از نوبهار من برید. شعر درباره مادر از استاد لایق. جشن فرزندان خود نادیده رفته مادرم. دانه برچاش را نوچیده رفته مادرم. پیش نوعروس و دسته مشعل به دست. شادمان پیرانه نورقصیده رفته مادرم. نام مانده به نیت بر همه نوزادها. رخت می آراستی در توی نودامادها. رخت می آراستی در توی نودامادها. عطر می آمیختی بر نکهت گلبادها. در ره فرزندها آب و ادا گشتی به مهر. در جدال مادری با جان فدا گشتی به مهر. تو که خود سرشت عشق و مهر و زندگی بودی و باز عاقبت از زندگانی هم جدا گشتی به مهر. به گل و گلدسته مکتب خانه می بردی مرا. داشته از دست من شادانه می بردی مرا. بعد مکتب تا دل شب با زبان شکرین بر جهان قصه و افسانه می بردی مرا. خاطرم درد دل پیرانه تو می برد. یک جهان قصه و افسانه تو می برد. تو که خود بر خانه من دیگر نمی آیی ولی بندگی آخر مرا بر خانه تو می برد. اطلس رنگین کمان پیراهنت یاد آورد. تندر از فریاد تو از شیونت یاد آورد. زنگ مکتب هر سحر چون زنگ صبح بچگی از مرا تا پیش مکتب بردنت یاد آورد. بارش باران ز آب دیدت یاد آورد. برگ ریزان از گل نوچیدت یاد آورد. آفتابی کور زیر ابر در فصل بهار یک یک از روزی خوشی نادیدت یاد آورد. مادرم امروز با مادر زمین یکتا شده. با زمین با چرخ گردان همراه و همپا شده. بوی داغ و بوی سینه دارد مدفنت. گرچه خود با داغ و با اشک سینه نو پیدا شده. طفل ماندم از تو مادر، روی تو در یاد نیست. قامت تو، چشم تو، ابروی تو در یاد نیست. بر سراغت میزنم خود را به هر یک کوی و در. چون که تا امروز مادر کوی تو در یاد نیست.
ترانه در وصف مادر. مادر چه کلمه دلنشین، کلمه است و دنیای مهر در خود جای دارد. شخصی است معجزه آفر، بخشنده حیات، داننده تمام درد و غم فرزند. مادر تو را دوست می‌دارم. با این کلمه، با این جمله را بیان کردن جگربندش، مادر از شادی بالو پر میکشد. آره مادر شخصی است بزرگوار، هرچند ستایش سازیم باز هم کم است، چون که یک دانه است او در زندگی برای ما. مادر با یک دست خود گهواره را و با دست دیگر خود دنیا را می جنباند. شبها بیدار خوابی کشیده جگربند خود را می خواباند. همین است که با جان و دل مادر را دوست می داریم و بارها الفاظ او را تکرار می سازیم. برای راه رفتن چنان تلاش می سازد، فرزندش را راهی مکتب می سازد، بعد از آن به وایه رسانده مستقل می سازد. اما باز هم آن همان طفل دوست رو یک از برای مادر. هرچقدر ستایش سازیم باز هم کم است، چون که مادر رو با کلمات بیان کردن خیلی دشوار است. مادر نایابترین نعمت دنیا، سرمشعل محبتی بیکران و عزیزترین شخصیت بشر است. محض مهری به پایان مادر فانوس خیالی ماست. کنار مادر را دبستان کودکی و عالمی افسانوی نیز میگویند. زین رو دانستن قدر و منزلت مادر وظیفه مقدس ماست. ایا مادر مدار من تو بودی، ایا مادر مدار من تو بودی، گلی اول بهاری من تو بودی. نخشکت چشمه شعر و سرودت، زیبا سرچشمه داری من تو بودی. پیش این گنج ببها عالمان، فاضلان و شاعران سری تعظیم فرود آوردند. زین رو استاد لایق شیرعلی چنین گفته است: از ثروت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. جامدوزی و ارمان شکنی مادری تاجیک را استاد لایق شیرعلی با رشته نظم کشیده است و چنین گفته است: به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم، به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم. تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قد من بشکنی ارمان. ببینی تا برنگی نو به حسن نوجوانیت، با آن دستانی لرزانی شرفمندت بمیرم من. نیابد چشمی کم بینت به جستن چشمی سوزن را، بلرزد دستی پر اعجازی تو در قوزه پیری. ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گلدوزی. ناسپاسی نسبت مادر را عالم ناپاک پنداشته از این طبقه آدمان احساس ناراضی میکنم. زین رو چنین نیز گفتند: خیره بر آن کسانم کز خویشتن رضایند، هرگز ناشنیده حرفی رضای مادر. تشکر به دقتتان. مادرم ای مادری زحمت کشم، منیسی در بین آب و آتشم. با غمی فرزندان شد عمرت خزان، زندگی ای خویش بخشیدی به آن. خود نخوابیدی و خواباندی مرا، خود نپوشیدی و پوشاندی مرا. تا نهالی باغ تو قامت کشید، گشت مثل برف مویت سبسفید.
دیده دیده داغ فرزندان خود، بارها آتش زدی بر جان خود. شد پسر در جنگ دشمنها هلاک، دخترت را بر محل دادی به خاک. از غمی آنها و هست و نیستی، بارها غلطیده و میهستی. آخرین از نسخه های تو منم، در دمی پیری عصای تو منم. زی این سبب خوش و حیالت سوی من، آرزویت سیر دیدن روی من. دایما تو با خبر از قسمتم، وافق از هر یک عذاب و راحتم. می شوی بعضن چنان در اضطراب، می بری از یاد حتی خورد و خواب. قد شمشاد تو اکنون هم شده است، بار آن کم نی و آیازم شده است. پند آموز و دعا گویم تویی، مشعلی تابنده کویم تویی. مهر تو در هیچ یک بازار نیست، هیچ کس چون تو به من غمخوار نیست. آب حیات است، آب از دوره کهن برای ما نشان است. آب نعمت مقدس، دایم آن روان است. برای کشور ما آب دوای جان است. آب گنجینه یکتا، خلق را یک آرمان است. از 10 ساله عمل آب برای استوار، تاجیکستان خوشبخت با این کند افتخار. کتاب گنجی بهاست، کتاب خوش و گواراست. کتاب برای مایان، دوستی خوب و نمایان. کتاب بهتر از گنج است، هم از سیم و هم از زر. غزلی استاد حافظ، هم از سعدی و بیدیل. دهد به ما دایما پند خوش و گوارا.
وطنم دلنشین آب و نانی وطن در دهانم شیرین وطنم نازنین وطنم دلنشین آب و نانی وطن در دهانم شیرین آب و نانی وطن در دهانم شیرین نامی پاکی وطن دایما تاج سر بیرق سرخیان در جهان جلوگر نامی پاکی وطن دایما تاج سر بیرق سرخیان در جهان جلوگر چون گل در زمین وطنم بهترین وطنم بهترین چون گل در زمین چون گل در زمین وطنم بهترین وطنم بهترین چون گل در زمین وطنم بهترین چون گل در زمین شورت و شانیان افتخاری جهان خلق مسرور ما در جهان جاویدان شورت و شانیان افتخاری جهان خلق مسرور ما در جهان جاویدان چون گل در زمین وطنم بهترین وطنم بهترین چون گل در زمین چون گل در زمین وطنم بهترین وطنم بهترین چون گل در زمین وطنم بهترین چون گل در زمین تاجیکستان پیرانی تو زور تاجیکستان کس را به زیارتت بخوانند از کشور دور تاجیکستان کس را به زیارتت بخوانند از کشور دور تاجیکستان ای عالمی نور تاجیکستان دور از بری تو مداری من است صبری من و هم قراری من است دور از بری تو مداری من است صبری من و هم قراری من است به شعله سنگ کوه سارد در دیده و دل چراغی من است ای عالمی نور تاجیکستان پیرانی تو زور تاجیکستان ای عالمی نور تاجیکستان پیرانی تو زور تاجیکستان ای عالمی نور تاجیکستان
اینجاست، آینده سرنوشت اینجاست. ای خیزر بیا بهشت اینجاست، آینده سرنوشت اینجاست. با امر خدا زی تخمی وحدت فرد کی فسان نکشت اینجاست. با امر خدا زی تخمی وحدت فرد کی فسان نکشت اینجاست. ای عالمی نور تاجیکستان، پیرانی تو زور تاجیکستان. ای عالمی نور تاجیکستان، پیرانی تو زور تاجیکستان. کس را به زیارتت بخوانند از کشوری دور تاجیکستان. کس را به زیارتت بخوانند از کشوری دور تاجیکستان. ای عالمی نور تاجیکستان. مرزی خوجند و زرفشان وطنم، وخشو خطلان و بدخشان وطنم. وخشو خطلان و بدخشان وطنم. گوشه کشور سرسبز کبیر، کشور سبز شکوفان وطنم. کشور سبز شکوفان وطنم. گوشه کشور سرسبز کبیر، کشور سبز شکوفان وطنم. کشور سبز شکوفان وطنم. توی امروز منو فردایت تاجیکستان، تاجیکستان وطنم. توی امروز منو فردایت تاجیکستان، تاجیکستان وطنم. تاج و طلا بر سر ملت من، تخت مردان با پیوند وطنم. تاج و طلا بر سر ملت من، تخت مردان با پیوند وطنم. تا بزرگی که بزرگان داره، خانه مهر بزرگان وطنم. خانه مهر بزرگان وطنم. مرزی خوجند و زرفشان وطنم. وخشو خطلان و بدخشان وطنم. وخشو خطلان و بدخشان وطنم. گوشه کشور سرسبز کبیر، کشور سبز شکوفان وطنم. کشور سبز شکوفان وطنم. گوشه کشور سرسبز کبیر، کشور سبز شکوفان وطنم. کشور سبز شکوفان وطنم. توی امروز منو فردایت تاجیکستان، تاجیکستان وطنم. توی امروز منو فردایت تاجیکستان، تاجیکستان وطنم. تاجیکستان، تاجیکستان وطنم. تاجیکستان، تاجیکستان وطنم.
در تحکی آلوچه مطلی بچه اوچه در تحکی آلوچه از دیدنی بچه ها چشم چیدن از بندی غم و درد سراز چیدن در سایه دولتی بچهش رنگ برن در سایه دولتی بچهش رنگ برن دامن پری زخیر من نکش پاچیدن دلی چه با بچه دلی بچه با کوچه دلی چه با بچه دلی بچه با کوچه مطلی بچه چه در تحکی آلوچه مطلی بچه چه در تحکی آلوچه هنگامی سفر و چگدایی بچشی چندین سری سال و چدایی بچشی در کوتنم گنجیدش کش بری رو در کوتنم گنجیدش کش بری رو از پوشکی در صدای پایی بچشی دلی چه با بچه دلی بچه با کوچه دلی چه با بچه دلی بچه با کوچه مطلی بچه چه در تحکی آلوچه مطلی بچه چه در تحکی آلوچه مطلی بچه چه در تحکی آلوچه امروز ما حیات حکمان شاهد گردیدیم در ناحیه دوستی بهترین ها رو انتخاب نموده به در ولایتی رخ دادیم خود در همه جا نامبر کرده میگذارم در بخش راویگی خوشوکова معوا گلرفتار ابرانова назаршоева субҳина در بخش شاعری مولاسینова حسنیابانو наимова нисо در بخش نوازنده نوریغدی بگمرودов فیروز ناصرов در بخش آهنگساز عارف ناصرов در بخش سراینده دلنوزه سنگکова دوستان عزیز حاضرین گرامی چخیلی که ما و شما شاهد آن گشتیم انا نفرایی که غالب آمدن امروز مهارت و هنر خودشون را نشان دادن در نزد ما و شما ما حیات حکمان انتخاب نمودیم به همه شما تشکر زیاد برای دستگیری شما هم نسبت انمی صاحب استعدادها یک جوان تشکر زیاد